1000 تایی شدیم. بچه این ویدیو مخصوص 1000 تایی شدنمونه. اولا که ممنونم ازتون، مرسی که منو حمایت میکنین، مرسی که عضو خانواده‌مون شدین. امیدوارم که روز به روز بیشتر و بیشتر با هم دیگه رشد کنیم. من چند وقت پیش یه پست واسهتون گذاشتم و ازتون پرسیدم که بچه‌ها من میخوام واسه 1000 تایی شدنمون یه ویدیوی ویژه بذارم. بین این سه تا مدل یکی رو انتخاب کنین، هر کدوم که رأی بیشتری آورد اون رو آموزشش رو میذارم. و خیلیاتون بیشترتون به مدل بوتگا ونتا رأی داده بودین و این ویدیو آموزشی اونه. البته اونایی که به اون دوتا مدل دیگه هم رأی داده بودن اصلا نگران نباشن، به مرور اون مدل‌ها رو هم آموزشش رو میذارم. فقط بچه‌ها وقتی که دارین این ویدیو رو می‌بینین، چون که میدونم بعضیاتون بی صدا ویدیو رو می‌بینین، اولا که این کارو نکنین، چون من کلی از نکته‌ها رو صرفا با حرف زدنم بهتون منتقل می‌کنم و اگه بی صدا ببینین و صرفا تصویر رو ببینین، کلی از نکات رو از دست میدین و لذت آموزش کمتر میشه واسهتون. و مخصوصا این ویدیو رو حتما با صدا ببینین. کلی نکته بهتون گفتم. ویدیو خیلی طولانی شد کاملش، واسه همین به 2 تا پارت تقسیم میشه. این ویدیو پارت اول آموزشه و چند روز بعد هم پارت 2 رو میذاریم تا آموزش کامل بشه و شما هم ببافین و لذت ببرین. اگه ویدیو رو دوست دارین لطفا ویدیو رو لایک کنین تا من با انگیزه و انرژی بیشتری واسهتون ویدیوهای بیشتری بذارم. بریم سراغ آموزش. برای بافت این کیف احتیاج داریم به تقریباً 500 گرم مروارید پلاستیکی سایز 10 و همچنین تقریباً 50 متر نخ ماهیگیری سایز 6 و یا 7. برای شروع تقریباً 150 سانت نخ جدا کنین یا به اندازه اینکه 2 تا دستتون رو باز کنین و اندازش بگیرین و بعد نختون رو جدا کنین. این شکلی تقریباً همون 150 سانته و نه بلنده و نه کوتاه. و حالا 4 تا دونه مهره بندازین داخل نختون. به این شکل. حالا آخری رو بیارین سر نختون. به این صورت و سر دیگه نخ رو به صورت مخالف ازش رد کنین. 2 انتهای نخ رو به هم بچسبونین یا به اصطلاح همسر کنین و بعد بکشید. به این شکل اولین خونمون که یه خونه 4 تایی هست تشکیل شد. برای ادامه 3 تا دونه مهره بردارین. یکیش رو بندازین داخل این سر نختون و یکیش رو داخل این سر نختون. به این صورت و حالا سومین مهره رو بیارین بندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدوم، و سر دیگه نخ رو به صورت مخالف ازش رد کنین. 2 انتهای نخ رو به هم بچسبونین یا به اصطلاح همسر کنین و بکشین. اینم از دومی خونمون که یه خونه 4 تایی هست. بچه این همسر کردن رو واسه این انجام میدیم چون که وقتی که نختون جدیده نختون ثبات نداره و ممکنه وقتی که بکشین 2 سر نختون رو یک طرفش کوتاه بشه یک طرفش بلند. این همسر کردن رو وقتی که نختون جدیده و نخ جدید اضافه کردین تا 3 تا خونه اول ادامه میدیم و بعد به حالت عادی میبافیم. این باعث میشه که در ادامه باف یه سر نختون مثلا انقدر نباشه یکیشون انقدر و اتلاف نخ داشته باشین. خونه بعد رو هم دوباره 3 تا دونه مهره بردارین. یکیش رو بندازین داخل این سر نختون و یکیش رو داخل این سر نختون. به این شکل سومی رو حالا بیارین مهره سوم رو بندازین داخل یه سر نختون. فرقی نداره کدوم. به این شکل توی دستتون نگه دارین. سر دیگه نخ رو به صورت مخالف ازش رد کنین. اینجا هم دوباره همسر کنین و بکشین. سومی خونمون هم که یه خونه 4 تایی هست تشکیل شد. خونه بعد رو هم به همین منوال 3 تا دونه مهره بردارین. یکیش رو بندازین داخل این سر نختون، یکیش رو داخل این سر نختون و بعد با سومی ببافین. به این شکل و با سومی حالا ببافین. سر دیگه نخ رو به صورت مخالف ازش رد کنین. اینجا دیگه لازم نیست همسر کنیم. نخمون به ثبات رسیده و بعد بکشین. به این شکل خونه 4م هم تشکیل شد. خونه بعد رو هم به همین منوال دوباره 3 تا دونه مهره بردارین. یکیشو داخل این سر نختون، یکیشو داخل اون سر نختون و با سومی ببافین. به این شکل پنجمین خونمون هم تشکیل شد. بچه‌ها روند بافت به این شکله. این اولین ردیفی که داریم میبافیم. این ردیف تعیین کننده عرض کیفتونه. این ردیف نکته‌ای که داره باید تعداد خونه هاش زوج باشه. حالا اگه میخواین متغیرش کنین تغییرش بدین باید تعداد
این ردیف تعداد خونه‌هاش زوج باشه. به این نکته حواستون باشه. من میخوام تعداد خونه‌های این ردیفم 14 تا باشه. این سایز از کیفی که من میخوام ببافم یه کیفیه که جمع و جوره، ولی خب زور بزنین گوشی هم توش جا میشه. فکر میکنم خیلی از گوشی‌ها توش جا بشه و اینکه جمع و جوره گوشیتون و یه سری چیزا توش جا میشه. ولی خب اگه شما میخواین کیف بزرگتر باشه با خیال راحت همه چیتون توش جا بشه، این ردیف رو 16 تا 18 تا 20 تاش کنین. 18 تا کنین فکر می‌کنم اوکی باشه. و اینکه فقط حواستون باشه که تعداد زوج باشه. من میرم میبافم و بعد خونه آخرم، خونه 14 همون میام که با هم دیگه ببافیم. خیلی خب بچه‌ها ببینین من تا اینجا 13 تا خونم رو بافتم. الان میخوام خونه آخر از این ردیف رو ببافم. برای این کار 3 تا دونه مهرتون رو بردارین و بندازین داخل یک از سرای نختون، فرقی نداره کدوم. به این شکل سومی رو بیارین سر نختون و با سر دیگه این نخ ببافیم به این صورت. الان اینجا نخمون اومده بالا و آماده است که ردیف بعدی رو شروع کنیم. اینجا بهتون گفتم بچه این ردیف اوله که خیلی نقش مهمی توی باف داره، توی ادامه، توی بزرگ و کوچیک بودن کیفتون تاثیر گذاره. که نکتهش اینه که حتما میخواین تعداد خونه ها رو کم و زیاد کنین. تعداد خونه ها در انتها زوج باشه. الان واسه من 14 تاست. نگاه کنین. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. خیلی خوب. الان بهتون گفتم نخمون اومده بالا و آماده است که ردیف جدید رو ببافیم. ردیف جدید قرار نیست از این خونه شروع شه، قراره از این خونه شروع شه و ادامه پیدا کنه. واسه این کار برای اینکه از اینجا شروع شه باید این دوتا سر نخمون رو برسونیم به این مهره از این خونه کناری. برای این کار بچه‌ها دقت کنین این سر نخ رو که به سمت بافت هست از این مهره، این مهره، این مهره و در انتها این مهره مورد نظرمون رد می‌کنیم تا برسه به اینجا. به این شکل. و حالا این یکی سرنخمون رو که به سمت بیرون از این بافتمون هست از این مهره، این مهره، این مهره و در انتها این مهره مورد نظرمون رد می‌کنیم. خیلی خوب. الان هر دو سر نخمون رسیدن به این مهره مورد نظرمون و آماده است که ردیف دوم رو شروع کنیم. برای شروع ردیف جدید 3 تا دونه مهره بردارین و بندازین داخل این سر نختون که به سمت بیرون بافته. نگاه کنین این به سمت این سر نخ به سمت بافته و این سر نخ به سمت بیرون بافته. به این شکل سومی رو دستتون نگه دارین و با سر دیگه نخ به این شکل ببافین. به این صورت اولین خونه از ردیف دوممون تشکیل شد. بچه راستی اگه اینجا مثل من کارتون پیش و تاب داره اصلا نگران نباشید. به مرور که بافت رو ادامه بدیم بافت صاف میشه. نگران این قضیه نباشین. و اینکه دارین هر خونه رو میبافین محکم نختون رو بکشین. این شکلی هم کارتون محکم‌تر میشه در انتها، این پیچ تابه ها هم در ادامه کمتر میشن. حالا بهتون میگم به مرور چیکار کنین در ادامه بافت. حالا اینجا بچه ها ببینین ما یه سر نخمون رو داریم به سمت بالا که به سمت بیرون بافت هست و یه نخ داریم به سمت پایین به سمت بافتمون. اینجا این نخ پایین رو از این مهره کناریش رد کنیم به این شکل. و حالا 2 تا دونه مهره برداریم بندازین داخل نخ بالا و با نخ پایین ببافین. دومی رو تو دستتون نگه دارین و با سر دیگه نخ ببافین. بکشید محکم. به این شکل دومی خونمون هم از ردیف دوم تشکیل شد. خونه بعد رو هم مثل خونه قبل نخ پایین رو از مهره کناریش رد کنین و داخل نخ بالا 2 تا دونه مهره بندازین و ببافین. دومی دستتون نگه دارین و با سر دیگه نخ به این شکل ببافین. محکم بکشید هر مرحله از بافت رو که انجام میدیم که بافتتون در انتها محکم تر باشه. انسجامش هم بهتر باشه. به این شکل
خونه سوممون هم تشکیل شد. خونه بعد رو هم به همین منوال نخ پایین رو از مهره کناریش رد میکنین و داخل نخ بالا 2 تا دونه مهره میندازین و میبافین. به این شکل 4مین خونه از ردیف دوممون هم تشکیل شد. خونه بعد رو هم به همین منوال نخ پایین رو از مهره کناریش رد میکنیم، داخل نخ بالا 2 تا دونه مهره میندازیم و میبافیم. به این شکل 5مین خونه هم از ردیف دوم تشکیل شد. خونه بعد رو به همین منوال بگید ببینم چیکار باید بکنیم. دقیقاً باید نخ پایین رو از مهره کناریش رد کنین، داخل نخ بالا 2 تا دونه مهره بندازین و ببافین. خیلی خب بچه ها، اینم از خونه ششم از این ردیف. بچه ها برای ادامه ببینید وقتی که 2 سر نختون هر سرش به 15-20 سانت آخرش میرسه، الان نگاه کنین من اینجا این سر نخم تقریباً 20 سانت ازش مونده. اینجا وقت اینه که نختون رو رد کنین و نخ جدید اضافه کنین. نختون رو رد کنین یعنی چی؟ یعنی این که 2 سر نختون رو دقیقاً برین بین بافت به این شکل، دقیقاً همون جایی که نخ وجود داره و همین شکلی رد کنین. همون جاهایی که نخ هست برین نخ رو رد کنین. یهو مثلا از یه طرف نرید یه طرف اینجوری یه نخ بیفته این وسط، خب تمیزی کارتون رو خراب کنین. هر 2 تا سر نخ رو قشنگ بین کل کار برید. این هم کمک میکنه که اینجا مستحکم شه، باز نشه و همچنین بافتتون رو این پیچش رو کمتر میکنه و اینکه در انتها استحکام کیف بهتری دارین. به این شکل حالا هم این سر نخ رو رد کنین، اون سر نخ رو هم به همین منوال برین هر جایی که نرفتین و همین شکلی که دارین رد میکنین محکم بکشین. این به استحکام انتهای کیفتون بازم کمک میکنه، این کشش محکم دستتون. خیلی خب بچه ها بریم این 2 سر نخ رو رد کنین. من میرم رد میکنم و بعد میام بهتون میگم که چی کار کنین. خیلی خب بچه ها من نخم رو رد کردم. حالا وقتی که نختون رو رد میکنین به اندازه کافی باید 2 سر نخ رو بچینین از انتها. حالا برای ادامه کار دوباره به اندازه دست بازتون یا همون 150 سانت نخ جدا کنین و حالا بچه میخوایم نخ رو اضافه کنیم. فلسفه اضافه کردن نخ توی هر ویدیو میگم، اگه بیننده کانال ما باشین میدونین که چجوریه، ولی کلا فلسفه اضافه کردن نخ به این شکله که نخ رو دقیقاً همون جایی اضافه میکنین که قبل از این بوده که نخ رو رد کنین. ما اینجا کجا بودیم؟ این خونه رو بافتیم و اینجوری بودیم که اوکی حالا بر نخ رو رد کنیم به این شکل. این شکلی این نخ بالامون بود و این نخ پایینمون این شکلی بود دیگه، درسته؟ حالا فرض کنین این دقیقاً همون نخ قبلیه و میخوایم بافت رو ادامه بدیم. چیکار میکردین؟ این نخ بالاتون بود که به سمت بیرون بافت بود و این نخ پایینتون که به سمت بافت بود. نخ پایین رو از مهره کناریش رد میکردین به این شکل و 2 تا دونه مهره مینداختین داخل نخ بالا به این صورت. دومی تو دستتون نگه می‌داشتین و میبافتین. فقط اینجا نکتهش اینه که وقتی دارین میبافین تا 3 تا خونه اول نختون رو همسر کنین و بکشین، چون نختون جدیده و این شکلی 2 انتهای نختون هم اندازه میمونه به این صورت. الان همین شکلی بافت رو ادامه بدین، ببافین تا وقتی که این ردیفتون تعداد خونه هاش بشه 12 تا، دقیقاً 2 تا کمتر از ردیف اولتون. من میرم میبافم، خونه آخر یا همون خونه 12 میام پیشتون تا با هم دیگه ببافیم. خب بچه ها اینجا رسیدیم به خونه آخر از این ردیف دوممون. برای خونه آخرم نخ پایین رو از مهره کناریش رد کنیم به این شکل و حالا اینجا 2 تا دونه مهرتون رو بندازین داخل این نخ پایینتون و بعد با نخ بالا ببافین. به این شکل ردیف دوممون هم تشکیل شد. بچه‌ها ببینین ردیف اول 14 تا خونه بود، یه
تعداد زوج و بعد ردیف دوم 12 تا دونه و بعد قرار ردیف سوم 10 تا دونه. به این ترتیب قرار پیش بریم تا جایی که تعداد خونه های ردیفمون آخرین ردیفمون 2 تا خونه باشه. الان اینجا هم واسه اینکه این حالت مثلث طور رو در ادامه بگیره نباید از این خونه ردیف سوم رو شروع کنیم. میخوایم از این خونه از این مهره شروع کنیم. دوباره باید این 2 تا سر نخمون رو جابجا کنیم بیاریم اینجا. اگه نختون کوتاه شده که نختون رو رد کنیم ببرین و بعد نختون رو بندازین داخل این مهره رو شروع کنیم. ولی واسه اونایی که مثل من نخشون کوتاه نشده و میخوام با همین نخشون ادامه بدن باید بیاین این 2 تا سر نختون رو برسونین به این مهره. از این نخه که به سمت بافتمون هست شروع میکنیم. این نخ رو از این مهره این مهره رد میکنیم و بعد این مهره تا برسه به این مهره مورد نظرمون. به این شکل و حالا اون یکی سر نخمون رو میرسونیم به این مهره به این صورت که از این مهره این مهره و در انتها این مهره رد میکنیم تا برسه به این مهره مورد نظرمون. به این شکل الان 2 سر نخمون رسیدن به این مهره مورد نظرمون و الان آماده است نخمون که ردیف سوم رو شروع کنیم. برای شروع ردیف جدید و ردیف سوم 3 تا دونه مهره بندازین داخل این نختون که به سمت بیرون بافت هست. به این شکل و سومی تو دستتون نگه دارین و با سر دیگه یه نخ به این صورت ببافین. به این شکل اولین خونه از ردیف سوممون هم تشکیل شد. برای بافت خونه های بعد دوباره روتینمون رو انجام میدیم به این شکل که نخ پایین رو از مهره کناریش رد کنین و داخل نخ بالا 2 تا دونه مهره بندازین و ببافین. خونه دوممون هم تشکیل شد. بچه خونه های بعد رو هم به همین روتین که نخ پایین رو از مهره کناریش رد کنیم و داخل نخ بالا 2 تا دونه مهره بندازین و ببافین. این ردیف 2 تا دونه خونه از ردیف دوم کمتر داره تعداد خونه هاش، یعنی این ردیف دوم 12 تا بود اینجا میشه 10 تا. من کارم رو ادامه میدم میام خونه آخر یا همون خونه دهمم رو با هم ببافیم. خیلی خوب بچه ها به این شکل الان رسیدیم به خونه آخر از این ردیف یا همون خونه دهم من. برای این کار دوباره نخ پایینتون رو از مهره کناریش رد میکنین به این شکل و اینجا برای بافت خونه آخر 2 تا دونه مهرتون رو بندازین داخل نخ پایینتون و بعد با نخ بالا ببافین. بچه من اینجا نخم کوتاه شده واسه همین الان من میرم نخم رو رد کنم و بعد میام که با هم دیگه ادامه کار رو بریم. خیلی خب بچه ها من نخم رو رد کردم و بعد اضافیش رو بریدم. اینجا دوباره تقریبا 150 سانت نخ بردارین و واسه شروع ردیف 4 دوباره اینجا هم چون قرار حالت مثلثی بگیره از خونه اول شروع نمی کنیم، از خونه دومه اینجا شروع می کنیم و نختون رو بندازین داخل این مهره دوم لب به این شکل. اگه با نخ قبلیتون دارین میبافین دوباره نخ شما اینجاست. خب یه جوری هر 2 سر نخ رو دوباره برسونین به اینجا مثل این چند تا باری که با هم دیگه انجام دادیم، کاری نداره. ببینین از کدوم طرف باید هر سر نخ رو رد کنین تا برسه به اینجا و حالا با من ادامه بدین. واسه شروع ردیف جدیدتون بچه ها ببینین الان بین 2 سر نخ یه دونه مهره هست. این خونه هایی که قراره تشکیل بشه خونه های 4 تایی هستن، حاوی 4 تا مهرن. پس الان علاوه بر این یه دونه مهره چند تا دونه دیگه مهره باید اضافه کنیم تا این خونه به یه خونه 4 تایی تبدیل بشه؟ دقیقاً 3 تا دونه مهره رو باید بندازین داخل این نختون که به سمت بیرون بافت هست. این شکل سومی رو تو دستتون نگه می‌دارین و با سر دیگه نخ میبافین. اینجا نختون جدیده تا 3 تا خونه اول همسر کنیم و بعد بکشیم. به این شکل اولین خونه از این ردیفمون هم تشکیل شد. خونه های بعد رو هم با همون روتین همیشگیمون به این شکل که نخ پایین رو از مهره کناریش رد کنیم و الان بچه ببینیم بین 2 سر نخمون 2 تا دونه مهره هست.
این خونه هم یه خونه 4 تاییه، پس اینجا چند تا دونه باید مهره اضافه کنیم؟ دقیقاً 2 تا دونه مهره میندازین داخل این نخ بالاتون و میبافین. همزر میکنیم و بعد میکشیم. خونه های بعد این ردیف رو هم به همین روتین نخ پایین از مهره کنش و 2 تا دونه مهره داخل نخ بالا میندازیم و میبافیم. همین روند رو ادامه بدیم. اینجا هم دوباره این ردیف 2 تا دونه خونه از ردیف پایینیش کمتره که واسه من میشه 8 تا دونه خونه. من میرم میبافم و خونه آخر میبینمتون. خیلی خب الان رسیدیم به خونه آخر. خونه آخرم دوباره نخ پایین رو از مهره کناریش رد کنین. و تفاوتی که خونه آخر هر ردیف داره اینه که باید 2 تا دونه مهرتون رو بندازین داخل نخ پایین به جای نخ بالا و بعد ببافین. به این شکل وقتی که میندازین داخل نخ پایین باعث میشه 2 سر نختون برگرده به سمت بالا و بعد بتونین ادامه کار و ردیف جدید رو ببافین. الان دوباره اینجاییم و ما میخوایم این بافتمون این شکلی بشه. واسه همین از این اولین خونه شروع نمی‌کنیم به بافت. بعد برسیم به اینجا به این مهره هر 2 تا سر نخمون رو باید برسونیم و برای این کار کوتاه‌ترین مسیر مهره‌مون رو باید انتخاب کنیم که واسه این سر نخمون که به سمت بافت هست این مهره و این مهره و این مهره در انتها هست. اینو دیگه فکر کنم انقدر با هم انجام دادیم اوکی شدین دیگه. الان هر جا بخواین نختون رو میرسونین. کاری نداره بچه‌ها. ببینین جایی که نخ‌ها هستن همونجا نختون رو رد کنین به این شکل. و حالا اون یکی سر نخ رو از کدوم مسیر مهره‌ای رد کنیم؟ از این مسیر. ببینین همین 4 تا مهره رو رد کنیم. به این شکل. حالا این ردیف جدیدمون هم باید شروع کنیم به بافت که برای شروع هر ردیف جدید باید ببینین که بین 2 سر نختون چند تا دونه مهره هست. یه دونه. 3 تا دونه مهره‌تون رو بندازین داخل نخی که به سمت بیرون بافت هست که بعد بتونین ادامه رو به سمت چپ و ادامه بافت این ردیف جدید ببافین. دیگه دقیقا همین جوریه که تا حالا تو این چند تا ردیف با هم بافتیم. 3 تا دونه مهرتون رو بندازین داخل این سر نخ و بافت ردیف جدید رو شروع کنیم و بعد خونه های بعد رو هم نخ پایین از مهره کناریش 2 تا دونه مهره داخل نخ بالا و ادامه کار. من میبافم این ردیف رو و خونه آخری که بافتم میام بهتون بگم که چیکار کنین. این ردیف هم دوباره 2 تا دونه خونه از ردیف قبلیش کمتره که واسه من میشه 6 تا خونه. خیلی خوب به این شکل این ردیف هم که شامل 6 تا خونه واسه من بود رو تکمیل کردیم. الان اینجا نخ من هنوز اونقدر کوتاه نشده. میخوام با همین نخ کارم رو ادامه بدم. دوباره اینجا هم که ردیف جدید رو چون میخوایم حالت مثلثی بگیره از اینجا شروع نمی کنیم. باید بیایم از این خونه از این مهرهش شروع کنیم و واسه این کار بعد این 2 سر نخ رو برسونیم به این مهره. به هم بگید ببینم الان این نخ رو که به سمت بافت هست رو از کدوم مسیر باید رد کنیم تا برسه به این مهره؟ قبل از اینکه من بگم شما بگید. دقیقاً از این مسیر باید رد شه تا برسه به این مهره. از این 4 تا دونه مهره. بچه اگه شما نختون اینجا کوتاه شده نخ رو رد کنیم و بعد نخ جدید رو داخل همین مهره اضافه کنیم. این سر نخ رو بعد از چه مسیر رد کنیم؟ بگید ببینم. دقیقاً از این مسیر از این 4 تا دونه مهره. الان این سر نخمون هم آماده است که ردیف جدید رو که واسه من میشه 2 تا دونه. خیلی خب الان 2 سر نخمون آماده است که ردیف جدید رو شروع کنیم که واسه من میشه 4 تا خونه. 2 تا خونه کمتر از ردیف قبلی که واسه شروع 3 تا دونه مهره میندازیم داخل نخی که به سمت بیرون بافت هست و بافت رو ادامه میدیم. روتین هم دقیقاً مثل ردیف‌های قبله. من این ردیف رو میبافم و بعد میام پیشتون. بچه من اینجا نخم کوتاه شده. خب همینجا هنوز همین ردیف جدیدم.
اینجا نخم رو رد میکنم و بعد میام که بهتون بگم اگه وسط کار نختون کوتاه شد چی کار کنیم. خیلی خوب بچه‌ها، من نخم رو اینجا رد کردم و واسه اضافه کردن نخ جدید بهتون گفتم فلسفه‌ش اینه که دقیقاً همون جای نختون رو اضافه کنین که داشتین بافت رو انجام میدادین قبل از اینکه نخ رو رد کنین. ما این شکلی اینجا داشتیم این خونمون رو میبافتیم و به این شکل بود نخ بالا نخ پایین و الان فرض کنین همون نخ قبلیتونه. من نخم رو اینجا یکم کمتر برداشتم چون دیگه چیزی نمونده به انتهای بافت این قسمت و الان اینجا هم دوباره کارم رو ادامه میدم. نخ پایین از مهره کنارش رد میشه و داخل نخ بالا دو تا دونه مهره انداخته میشه و بافته میشه. فقط نخ جدیده. اگه نختون جدید حواستون باشه تا 3 خونه اول نخ رو همسر کنین و بعد بکشین. من میرم این ردیف رو کامل میکنم و بعد میام پیشتون. خیلی خب بچه‌ها، اینجا این ردیفمون هم با این 4 خونه‌اش تکمیل شد. الان میخوایم ردیف آخر رو ببافیم. بهتون گفتم ردیف آخر این قسمت از بافتتون جاییه که انقدر ببافین تا ردیف آخریتون، ردیفی که داریم میبافین 2 خونه داشته باشه. اونجاست که اون میشه ردیف آخریتون. حالا مهم نیست اون ردیف اولیتون چند تا خونه داشته باشه، همین شکلی ادامه میدین تا جایی که بافتتون برسه به ردیفی که شامل 2 خونه است. الان همینجاست دیگه، ما اینجا 4 بود. هر دفعه ردیف جدید 2 خونه کمتره. پس اینجا یک ردیف 2 خونه‌ای داریم که برای این کار دوباره باید این 2 سر نخمون رو برسونیم به این خونه دوم و به این مهرش و برای این کار دیگه فهم حرفه‌ای شدین. این سر نخ رو از این مسیر و این سر نخ رو از این مسیر رد میکنیم و بعد این ردیف رو که شامل 2 خونه هست میبافین. من میرم رد کنم ببافم و بعد میام پیشتون. خیلی خوب، اینم از این تیکه که به صورت یه همچین شکلیه، یه حالت مثلث طوری داره و الان این قسمت از بافتمون تکمیل شد. من باید برم این 2 انتهای نخم رو رد کنم تا این قسمت محکم شه و باز نشه و بعد بتونیم ادامه بافت رو با هم بریم. شما هم بریم رد کنیم و بعد بیاین که با هم دیگه ادامه بدیم. خیلی خوب بچه‌ها، من نخم رو رد کردم و اضافیش رو بریدم. الان برای ادامه کار ببینید بچه‌ها، به همین شکلی که من بافتم رو جلوی خودم قرار دادم جلوی خودتون قرار بدین و ببینید این سر رو میبینید با این سر قراره این 2 سر 2 کار متفاوت روشون انجام بشه. حالا واسه خودتون در نظر بگیرید. الان من نخ جدیدم رو برمیدارم، تقریبا دوباره همون 150 سان اندازی 2 دست بازم و این سر اول منه، این سر اول منه، این سر دوم. از سر اول کارم رو شروع میکنم و این خونه اول نه، از خونه دوم از سر اول از این مهره نخم رو رد میکنم و حالا اینجا قراره ردیف جدید شروع کنیم. 3 دونه مهرتون رو بندازین داخل این نخی که به سمت بیرون بافت هست. سومی رو تو دستتون نگه دارین و با سر دیگه نخ ببافین. نخ جدید تا 3 خونه اول همسر کردن یادتون نره و بعد بکشین. به این شکل اولین خونه از این ردیف تشکیل شد. خونه‌های بعد رو هم مثل همون روتینی که تو این پایین انجام میدادیم. نخ پایین از مهره کناریش رد میشه و داخل نخ بالا 2 دونه مهره انداخته میشه و بافت میشه. همسر بعد دومی خونه هم تشکیل شد. بچه همین روال رو ادامه بدین و ببافین کارتون رو تا اینکه برسین به آخرین خونه از این ردیف. من میبافم اینجا، خونه آخر رو که خواستم ببافم میام که با هم دیگه کار رو ادامه بدیم. خیلی خب بچه من از اون سر که شروع کردیم به بافتم و الان اینجاییم. بچه ببینین اینجا باید ردیف قبلیتون رو در نظر بگیرین که میشه اولین ردیفی که با هم دیگه بافتیم که واسه باید تعدادش زوج می بود که واسه من 14 دونه بود. الان اینجا رو همین شکلی بافتیم و الان رسیدیم به خونه 13. دقیقاً یه خونه کمتر از این ردیف اول. خب الان واسه بافت خونه 13 از این ردیف نخ پایینتون رو از مهره کنارش رد کنین و اینجا هم دوباره 2 دونه مهرتون رو بندازین داخل نخ بالاتون به این شکل و با سر دیگه نخ ببافین به این شکل. بچه ها میبینین الان این ردیفمون دقیقا 13 خونه است، یه خونه کمتر از ردیف قبلیمون که همون ردیف اولی و نخستینمون بوده.
الان ادامه کار به چه شکل بچه‌ها؟ ببینین الان یه نخ داریم به سمت بافتتون و یه نخ داریم به سمت بیرون بافت. 3 تا دونه مهره بندازین داخل این نختون که به سمت بافت هست. میخوایم این ردیف رو یه دونه دیگه هم ادامه بدیم به این شکل. حالا با سر دیگه نخ ببافیم. به این شکل. الان سر نخم برگشته بالا، میتونم ردیف جدید رو شروع کنم. فقط بچه اینجا ببینید چه اتفاقی افتاد. ما این ردیف رو از این قسمت اول شروع کردیم، از این سر به این صورت بافتیم و بعد رسیدیم به انتها و بعد یه دونه خونه اضافه کردیم توی این سر. ببینیم بهتون گفتم سر مهمه. این سر یه خونه رو جا میندازیم و شروع میکنیم به کار. میبینین این شکلی میخوایم دوباره شیب دار بشه، ولی به جاش از اون سمت دوباره یه خونه اضافه کردیم. میبینین؟ حالا بازم ادامه میدم متوجه میشین بیشتر. حالا باید چیکار کنیم؟ الان میخوایم ردیف جدید رو ببافیم. اینجا واسه که بافت ردیف جدید ما همیشه مینداختیم 3 تا دونه مهرمون رو داخل این نخ که به سمت بیرون بافت هست. درسته؟ اینجا. ولی اینجا ما میخوایم بافت رو به این سمت ببافیم. واسه همین 3 تا دونه مهرتون رو بندازین داخل این سر نختون که به سمت بافت هست. به این شکل. سومی رو تو دستتون نگه داریم و با سر دیگه نخ ببافیم. به این شکل اولین خونه از ردیف بعدیمون تشکیل شد. حالا میخوایم خونه بعد از ردیف جدید رو ببافیم. برای این کار 3 تا دونه مهره میخوایم که هر 3 تا دونه مهره رو میتونیم بندازین توی یکی از سرای نختون، فرقی نداره کدوم. ولی اگه میخوایم با من ببافین، من میندازم داخل این سر نخم که به سمت بیرون بافت هست و حالا با سر دیگه نخم میبافم. به این شکل. الان 2 سر نخم اینجاست. بچه‌ها این ردیف جدیدمونه دیگه که الان 2 تا خونش رو با هم دیگه بافتیم. الان ما میخوایم این ردیف رو ادامه بدیم به این سرمون، به این سمت اولمون، به این سر اولمون و برای این کار باید 2 سر نخ رو برسونیم به اینجا دیگه که بعد شروع کنیم به ادامه کار. الان به من بگید واسه اینکه این سر نخمون برسه به این مهره باید از چه مسیری بریم که برسیم به این مهره؟ دقیقاً از این مسیر، از این 3 تا دونه مهره. باشه اگه نمی‌فهمید داره چه اتفاقی میفته همراه من ببافین. بهتون قول میدم که در آخر نتیجه خوبی خواهد داشت. الان این سر نخمون رسید به این مهره مورد نظرمون. حالا بعد این سر نخ رو منتقل کنیم. بهم بگید واسه اینکه این سر نخ برسه به این مهره باید چیکار کنیم؟ از چه مسیری بریم؟ دقیقاً از این مسیر. این مسیر که شامل 5 تا دونه مهره هست. خیلی خوب به این شکل. الان نخمون آماده هست. نخ بالامون که به سمت بیرون بافت هست و نخ پایینمون که به سمت بافت هست که دوباره بافت رو طی کنیم که همون روتین همیشگیمونه که نخ پایین از مهره کناریش رد میشه و داخل نخ بالا 2 تا دونه انداخته میشه مهره و بافت میشه. بچه همین رو ادامه بدین. این ردیف هم تعداد خونه هاش اندازه ردیف پایینیش هست. ببینید ردیف پایینیتون چند تاست؟ مال من 14 تاست. پس علاوه بر این 2 تا بعد 13 تا دیگه ادامه بدم تعداد خونه هام رو تا برسم به این خونه، به مقابل این خونه. من میبافم و بعد میام پیشتون. شما ببینین که چند تاست ردیف پایینیتون. دقیقاً این ردیف رو به همون تعداد ادامه بدین. خیلی خب بچه من اینجا داشتم ردیفم رو میبافتم که نخم کوتاه شد، اضافیش رو رد کردم و بریدم. و بچه میخواستم یه بار دیگه بهتون اضافه کردن نخ رو بگم چون میدونم واسه خیلی ترسناکه ولی نیست. نخ رو که رد میکنین قبل از اینکه نخ رو رد کنین ببینین نختون تو چه موقعیتیه. دقیقاً وقتی میخواین نختون رو اضافه کنین توی همون موقعیت اضافه میکنین و بعد جوری باش رفتار میکنین انگار نختون همون نخ قبلی است
الان من اینجا این خونه رو بافتم دیگه، به این شکل بود، این نخ بالام بود، این نخ پایینم و الان یک جوری رفتار میکنم که انگاری همون نخ قبلی است که بعد چیکار میکردم. نخ پایین از مهره کنارش رد میشه، داخل نخ بالا 2 تا دونه مهره انداخته میشه و بافته میشه. فقط نخ جدیده تا 3 تا خونه اول نخ رو همسر کنین و بعد بکشین. من میرم ادامه بدم و بعد سر خونه آخر میام پیشتون. خیلی خب بچه ها، من رسیدم به آخرین خونه از این ردیفمون. ببینید بچه ها، قبل از اینکه شروع کنیم بهتون گفتم حواستون باشه یه قسمت رو، این 2 تا قسمت رو داریم شماره گذاری کنیم. من این قسمت اولم بود، این قسمت دومم. خب الان بچه ها اتفاقی که داره میفته، بذارین این خونه آخر رو ببافیم. خونه آخر هم به این شکل هست که نخ پایین رو از مهره کنارش رد میکنیم و 2 تا دونه مهره رو میندازیم داخل این نخ پایین به جای نخ بالا که نخ برگرده و بتونیم ادامه کار رو بریم. به این شکل. بچه اتفاقی که داره میفته، اون قسمت اولمون، این قسمت که واسه من بود قسمت اولم، هی داره به این شکل جمع میشه، به این شکل، و اون قسمتمون هی داریم اضافهش میکنیم. خب این خیلی مهمه، باید ببینیم که قسمت اولتون کدوم بود همون شروع کارمون و اون هی یه خونه کم میشه از اینجا و دقیقاً به همون نسبت یه خونه به قسمت دوم اضافه میشه. الان اینجا ببینین، اگه دقت کنیم ما از این الان 2 تا ردیف جدید تا حالا با هم دیگه بافتیم تو این قسمت و قسمت اول ردیف اولش یه خونه اومدیم این ورتر، بعد دوباره اینجا این ردیف دومی که الان بافتیم دوباره یه خونه اومدیم این ورتر و همین شکلی داریم اینجوری جمع میشیم و از این ور داریم اضافه میشیم. حالا دوباره این ردیف سوم رو، ردیف بعدی رو شروع کنیم. گفتم هی بعد اینجوری کمتر بشه، پس ما باید ردیف بعدی رو از این خونه، از این مهره شروع کنیم. برای این کار بعد این 2 سر نخ رو برسونیم به این مهره از این خونمون که دیگه فکر کنم اینجا حرفه‌ای شدیم. الان اول این نخ که به سمت داخل بافت هست رو رد کنیم که باید از این مسیر باشه. نگاه کنین، از این مسیر، از این 4 تا دونه مهره به این شکل و اون یکی سر نخمون رو هم از این مسیر، از این 4 مهره رد میکنیم تا برسیم به این مهره مورد نظر. به این شکل و الان 2 سرنخمون آماده است تا ردیف بعدی رو شروع کنیم. همین شکلی واسه شروع ردیفمون از این قسمت اول 3 تا دونه مهره میندازین داخل این سرنختون که به سمت بیرون بافت هست و با سر دیگه نخ میبافین. به این شکل اولین خونه از این ردیفمون هم تشکیل شد. خونه بعد رو هم به همون روتین همیشگیمون که نخ پایین از مهره کناریش رد میشه، داخل نخ بالا 2 تا دونه مهره انداخته میشه و بافته میشه. همین روال رو ادامه بدیم، ببافین تا خونه آخر. این خونه هم ببافین همین شکلی و بعد بیان که بهتون بگم که چیکار کنیم. خیلی خب بچه ها، من این ردیف رو هم بافتم تا اینجا، تا این خونه آخر و حالا میخوام یه خونه دیگه به این ردیف اضافه کنم. برای این کار 3 تا دونه مهره بندازین داخل این نخ اینجا به پایینتون و با نخ بالا ببافین. به این شکل و الان این ردیفمون هم به اتمام رسید. الان میخوایم شروع کنیم ردیف جدید رو از این سر، از این قسمت دوممون. اینجا واسه شروع ردیف جدید از این قسمت باید 3 تا دونه مهرتون رو بندازین داخل این نختون که به سمت بافتتون هست و با سر دیگه نخ ببافین. الان اولین خونه از ردیف جدیدمون تشکیل شد. اینجا میخوایم یه خونه دیگه به این سمت ببافیم. برای این کار باید 3 تا دونه مهره بندازین داخل یکی از سرای نختون، فرقی نداره کدوم. من میندازم داخل این سر نخم که به سمت بالا هست و با سر دیگه نخ میبافم. بچه‌ها ببینیم، بهتون گفتم که همیشه این سر داره به این شکلی جمع میشه و این سرمون این شکلی اضافه میشه. میبینین
این شکلی وقتی که یه خونه اضافه میکنیم به هر ردیف از این سمت باعث میشه که این سمتمون این شکلی بیشتر شه و این سمتمون این شکلی کمتر شه. و الان میخوایم این ردیف رو ادامه بدیم به این سمت. برای این کار باید این دو سرنخ رو برسونیم به این مهره. دیگه اینجا دیگه حرفه این بهتون میگم. حالا من میگم و بعد انجام میدم. این سرنخم که به سمت بافت هست رو از این 3 مهره رد میکنم و این سرنخم که به سمت خارج بافت هست رو از این 5 مهره. به این شکل. و الان این بافتم رو ادامه میدم. این نخ بالامه و این نخ پایینم. نخ پایین رو از مهره کنارش رد میکنم، داخل نخ بالا 2 دونه مهره میندازم و این قسمت رو ادامه میدم. بچه ها همین کار رو انجام بدید. اگه نختون کوتاه شد دیگه نخ اضافه کنین و بافت رو ادامه بدین و بیاین تا اینجا. دوباره یه خونه کمتر از قبلی. من میبافم تا خونه آخر و بعد میام پیشتون. خیلی خب بچه ها، من اینجا رو بافتم. الان رسیدم به این خونه که خونه آخر از این ردیفمه و واسه این که خونه آخر از این ردیف از این قسمت رو تکمیل کنیم باید 2 دونه مهرمون رو بندازیم داخل نخ پایین به جای نخ بالا و ببافیم. به این شکل این ردیف هم تکمیل شد. بچه‌ها اگه بشمارین خیلی جالبه، هر ردیف تعدادش دقیقا همون اندازه‌ایه که ردیف اولتون بود که تعدادش بر زوج می بود. اگه الان بشماری نگاه کنین 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. من ردیف اولم که شروع کردم کیف رو 14 تا خونه داشت، همون تعداد زوجه که الان اگه بشمارین هر ردیفی که بافتین همون تعداده. واسه من 14 تا نگاه کنین. الان این یکی ردیف قبلی هم بشماریم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. به این شکل. بچه همین روال رو باید ادامه بدین. خب همین ردیف های 14 تایی رو باید ببافین تا جایی که خودتون احتیاج دارین، تا جایی که اندازه کیفتون میخواد باشه. الان ببینین بهتون گفتم همون اول مشخص کنین قسمت اول و قسمت دومتون رو. قسمت اول وقتی میخواین شروع کنین به بافت باید بیاین یه خونه این برتر، یه خونه رو جا بندازین و 2 سرنختون رو منتقل کنین به این خونه دوم و این مهرش. و الان میخوایم ردیف جدید رو از این قسمت اولم شروع کنم. برای این کار باید 3 دونه مهرتون رو بندازین داخل این سرنخ که به سمت بیرون بافته و بعد این ردیف رو ببافین تا اینجا که واسه من میشه 13 تا خونه. الان من میبافم 13 تا خونم رو و بعد اینجا میام بهتون بگم که این قسمت رو این سر رو چیکار کنیم. خیلی خب بچه‌ها، من این ردیفم رو بافتم و الان رسیدم به این قسمت، به این سر بافتم و اینجا میخوام خونه 14 و همون خونه آخرم رو ببافم. الان اینجا 13 تا خونه بود. خب برای این کار ببینین این نخ بالامونه که به سمت بیرون بافته و این نخمون هست که به سمت بافت هست. 3 تا دونه مهره بعد برداریم و بندازین داخل این سرنختون، سرنخ پایینتون و با سرنخ بالا ببافین. این شکل این کار رو میکنین هم یه خونه اضافه میشه به این ردیفمون، خونه 14 هممون تکمیل میشه. همچنین نخمون برمیگرده به سمت بالا تا ردیف جدید رو آغاز کنیم از این سمت. من قسمت دومم. خب برای شروع این ردیف از این سمت، از این قسمت دوممون باید 3 تا دونه مهره برداریم و 3 تا رو وارد این سرنخمون کنیم که به سمت بافتمون هست. به این شکل سومی رو تو دستتون نگه داریم و با سر دیگه نخ ببافیم. به این صورت اولین خونه از ردیف جدیدمون تشکیل شد. خونه بعد رو هم باید به همین سمت ببافیم. خب و اینجا باید 3 تا دونه مهره بردارین و هر 3 تا رو بندازین داخل یه سرنختون، فرقی نداره کدوم، و با سر دیگه این نخ ببافیم. به این شکل دومین خونه از ردیف جدیدمون هم تشکیل شد. الان بچه ها ما میخوایم این ردیف رو که 2 تا خونش رو بافتیم
ادامه بافتش رو بریم به این قسمت، بیایم ببافیم تا اینجا. برای این کار این 2 سرنخ رو برسونیم به این مهره از این خونمون که الان این 2 سرنخ رو بعد از مسیرهایی رد کنیم تا برسیم هر دوتاشون رو به این مهره. این سرنخ رو از این مسیر، از این 3 تا دونه مهره و این سرنخ رو از این مسیر، از این 5 تا دونه مهره. به این شکل الان این نخ بالامونه و این نخ پایینمون که نخ پایین رو از مهره کناریش رد میکنیم. داخل نخ بالا 2 تا دونه مهره میندازیم به این شکل و میبافیم. همین روند بافت رو ادامه میدیم تا جایی که این ردیفمون هم 14 تا خونه شه. خونه 14 میشه این خونه، این بالای این خونه. میبافین. هر جا نختون کوتاه شد نختون رو رد کنین، نخ جدید اضافه کنین. من میبافم و اینجا میبینمتون. خیلی خب، رسیدیم به آخرین خونه از این ردیف. این قسمتمونیم و اینجا 2 تا دونه مهره رو به جای نخ بالا میندازیم داخل نخ پایین به این صورت و میبافیم. بچه روتین کار به همین شکله. اضافه کردن مهره ها از این سمت از اون سمت، اتمام هر ردیف به همین شکله. اگه من بخوام کل کار رو بهتون نشون بدم ویدیو خیلی خیلی طولانی میشه بچه ها. همین روند رو باید تکرار کنین. اگه قاطی کردین بیاین همین تیکایی که بهتون یاد دادم و دوباره نگاه کنین. هر ردیف دقیقاً مثل ردیف بعدی، مثل ردیف قبلیشه، هیچ فرقی نداره. اگه جای روتین رو قاطی کردین بیاین ببینین کدوم قسمت رو مشکل دارین و همون تیکه رو ادامه بدین. تعداد ردیف هایی که میخوایم ببافین سلیقه‌ای، مورد نیاز خودتون هر چقدر که هست اضافه کنین، همین شکلی ببافین. دیگه اینجا سلیقه‌ای، هر چقدر این روند رو ادامه بدین در ادامه طول کیفتون بیشتر میشه. این فرایند طول کف کیفتون رو تعیین میکنه. دیگه ببینین چقدر میخواین طول کیفتون باشه، به همون میزان بافتتون رو ادامه بدین. ببافین. هر جا نخ کم آوردین نخ اضافه کنین، نختون رو رد کنین و همین روتین رو ادامه بدین تا جایی که مورد نیازتونه. من میرم ببافم، شما هم بریم ببافین و بعد بیاین که با هم دیگه کار رو ادامه بدیم. خیلی خب بچه‌ها، من کارم رو ادامه دادم و الان اینجا به این شکل شده. ببینید بچه‌ها، این روندی که ادامه میدین و اینجا هی اضافه میکنین و از اینجا هی کم میکنین، این باعث میشه که در انتها طول کف کیفتون رو مشخص کنه. یعنی اون حالت مستطیل طور، هر چقدر این بیشتر باشه کیفتون مستطیلی تر و این شکلی از نظر طولی بیشتر میشه. الان ببین مالسه من این اندازه کفایت میکرد. نگاه کنین اینجا میشمارم واسهتون: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17. من اینجا 17 تا خونه بافتم و ادامه دادم. شما میتونین این روند رو تا جایی که دلتون میخواد به اندازه‌ای که مورد نیازتونه ادامه بدین. من میخواستم انقدر باشه. خب به این شکل. الان برای ادامه کار بچه‌ها میخوایم اینو که الان به این شکل هست به یک مستطیل کامل تبدیل کنیم. الان میبینین اینجا این شکلیه. اگه یه مثلث این شکلی به کار اضافه کنیم میشه یه مستطیل. الان میخوایم این کار رو انجام بدیم. دوباره تقریبا 150 سانت نخ جدا کنین و نگاه کنین این قسمت اول من بود، این قسمت دومم. خب اینجا نختون رو ورداریم و بیاین از این خونه اول نه خونه دوم از این مهره از قسمت دوم نختون رو رد کنیم و الان اینجا میخوایم بافت مثلثی بریم. هی این شکلی کم و کم کنیم تا بشه 2 تا خونه در انتها مثل اینجا. دقیقاً این ور قرینه این ور قراره بشه. خب خیلی خوب، الان میخوایم اینجا ردیفمون رو شروع کنیم به بافت. 3 تا دونه مهره بردارین و بندازین داخل این سرنختون که به سمت، ببینید این سرنخ که به سمت بیرون بافت هست. به این شکل سومی تو دستتون نگه دارین و با سر دیگه این نخ به این شکل همسر کنین، نخ جدیده و بعد بکشین. به این صورت بچه ها
اولین خونه از این ردیفمون تشکیل شد. خونه های بعد رو هم همون روتین همیشگیمون که نخ پایین از مهره کناریش رد میشه و داخل نخ بالا 2 تا دونه مهره انداخته میشه و بافته میشه. خیلی خوب بچه، اینجا بعد روند رو همین شکلی ادامه بدین، ببافین تا اینجا، تا خونه آخر نه، یه خونه جا بندازین و تا اینجا ببافین. من میبافم، خونه آخر رو میام که با هم دیگه ببافین. من بافتم این ردیفم رو بچه. من ردیف قبلیم 14 تا خونه بود. اینجا این ردیف جدیدی که دارم میبافم که از این ور شروع کردم از قسمت دوم، اینجا دقیقاً 2 تا خونه کمتر از ردیف قبلی میشه، چون میخوایم حالت مثلثی پیدا کنه. هر ردیف 2 تا خونه کمتره. الان هر تعدادی که ردیف قبلیتون بوده، این ردیف 2 تا خونه کمتره. واسه من 14 تا بوده، پس الان این ردیفم 12 تا خونه است و میریم واسه بافت خونه آخر. خونه آخرم نخ پایین رو از مهره کناریش رد میکنیم و 2 تا دونه مهرمون رو به جای نخ بالا میندازیم داخل نخ پایین. اولین ردیفمون از این قسمت تشکیل شد. بچه ها بهتون گفتم اینجا قراره حالت مثلثی بگیره، برای همین قرار نیست ما ردیف جدید رو از همین خونه شروع کنیم. باید ردیف جدیدمون رو از این خونه کناری از این مهره شروع کنیم. برای همین باید این 2 تا سر نخ رو منتقل کنیم به این مهره. و بچه ها ادامه بافت همون ادامه بافت مثلثیه، همون بافتی که اول ویدیو انجام دادیم و یه مثلث بافتیم. همین روند رو بعد ادامه بدین. هر ردیف 2 تا خونه کمتر میشه، همینجوری میبافین تا برسیم به ردیف آخرتون که 2 تا دونه خونه داره. بافت مثلثیه که همون اول ویدیو توضیح دادم. اگه فراموش کردین میتونین بزنین اول ویدیو و بافت مثلثی رو تماشا کنین و ادامه کارتون رو برین. من میرم میبافم، شما هم برین ببافین. هر جا نخ کم آوردین همه اینا اضافه کنین و وقتی که ردیف آخرتون تموم شد بیان که با هم دیگه ادامه کار رو بریم. خیلی خب بچه ها، ما الان یه همچین شکلی بافتیم، یه همچین مستطیلی که 4 تا گوشه داره. 2 تا از گوشه‌هاش این شکلی داخل رفته و 2 تا گوشه‌هاش به این شکلی بیرون زده است. و الان کاری که ما میخوایم بکنیم اینه که 2 تا قسمت ببافیم، 2 تا بال به اصطلاح، نمیدونم چی بهشون بگیم، که مستطیلی شکلن و اینجا قرار میگیرن. خب برای این کار ما با این 2 تا گوشه بیرون زده مستطیلمون کار داریم که حالا چی کار باید بکنیم بچه ها. ببینید یکی از گوشه ها رو ببینید اینجا. خب این رو این گوشه که این خونه 4 تایی هست، این 4 تا مهره، همین خونه رو این شکلی به صورت اوریب بیاین پایین که بعد اینجا میشه این خونه. اون گوشه رو هم به همین شکل بیاین پایین که میشه این خونه. بعد حالا بیارینش پایین به موازات و اینجا. بچه ها ببینین داره چیه به ما نشون میده؟ این داره به ما میگه که تو بیا اینجا اون باله رو بباف، اون بال مستطیلی که بهتون گفتم، بیا تو این فضای این بین 2 تا انگشت بباف. خب حالا این میتونه بزرگتر باشه، این کوچکترین حالتشه، میتونه بزرگتر باشه که بعد این روی شکل نهایی کیفتون تاثیرگذاره. این یه جوری روی توپل بودن و لاغر بودن کیفتون تاثیرگذاره. از کنار که کیفتون رو نگاه کنین این اونجاست، این اون کناره کیفه که هر چقدر بیشتر باشه کیف به نظر توپل‌تر میاد، کیف کناره‌هاش بیشتره. از کنار کیف رو نگاه کنیم و هر چقدر کمتر باشه کیف لاغرتره و کناره‌هاش هم کمتره. خب حالا چجوری شما میتونین اینو کوچیک بزرگ کنین؟ این که کوچیک‌ترین حالتشه که از این 2 تا گوشه شروع میکنین و این شکلی تلاقی رو پیدا میکنین. من میخوام یکم مستطیل، این بال مستطیلیم بزرگتر باشه. برای این کار شما ببینین ما از اینجا شروع کردیم، از گوشه‌ای ترین خونه اینجا شروع کردیم اومدیم پایین. اگه بخواین بزرگترش کنیم بعد این خونه 4 تایی نه، برین خونه 4 تایی بعدی و بعد این شکلی بیایم پایین. اگه میخوایم بزرگتر باشه بازم میرین خونه بعدی، خونه سوم، و اونو میاین پایین و بعد اون طرف رو هم میرین و اون فضا رو پیدا میکنین. حالا من میخوام همون 2 تا بیام پایین، یعنی اولی نه این دومی، و بعد همینو میام پایین
اینجا با علامت میزنم. حالا من فکر کنم شما نبینین، من حالا با ماژیکم علامت میزنم که واسه خودم، شما رو حالا با یه استیکر چیزی یه جوری بهتون نشون میدم. خب و حالا اون گوشه هم میام این خونه اولی نه، خونه دومی، بعد همینو میام پایین، اینجا میشه. اینجا رو هم علامت میزنم. و بعد حالا قرینه هر دوتا این خونه رو روبروشون رو هم علامت میزنم این شکلی. اینو میام پایین، اینجا علامت میزنم و بعد این رو هم میام قرینش اینور علامت میزنم. خیلی خب بچه‌ها، ببینین من اون قسمت رو، یکی از قسمت هامون رو بافتم که یه همچین ساختاریه، یه ساختار 4 ضلعی به این شکل که دقیقاً قراره همین رو این طرف هم ببافیم. حالا واسه شروع اولا که دوباره تقریباً 150 سانت نخ جدا کنین و حالا بیایم بهتون بگم که قراره از کجا شروع کنیم بچه‌ها. ببینین اولا که اون دوتا خونه 4 تاییتون رو باید مشخص کنین که دقیقاً میبینین در راستای این 4 ضلعیه که اون بالا بافتیم. خب اولا که اینجا رو مشخص کنین. کار بعدی که بعد انجام بدین، ببینین از کجا ما میخوایم شروع کنیم. الان این دوتا گوشه رو میبینین که یکیش بیرون زده است و یکیش داخل رفته. ما میخوایم کارمون رو از اون قسمت داخل رفته شروع کنیم، از این سمت، از این خونه 4 تایی که به این سمت هست. و حالا نختون رو بیارین و از همین خونه 4 تایی که مشخص کردین به سمت این گوشه داخل رفته، نختون رو ببینین. الان میبینیم که این خونه 4 تایی هر 4 تا مهرش رو که من علامت زدم. این دوتا مهره لب کار رو ببینین و این مهره که نزدیک به این گوشه داخل رفتمون هست. خب این نه، این کناریش، از این مهره و بعد از همین مهره کناریش نختون رو رد کنین. دقیقاً اگه جایی گیج شدین همون جوری که من دارم روی تصویر بهتون نشون میدم اجرا کنین. من میخوام اینا پاک نشن. خب این اولین مهره، اینم از دومین مهره. حالا دو تا دونه مهره بردارین و بندازین داخل اون سر نختون که به سمت این گوشه بیرون زده هست. دومی تو دستتون نگه دارین و با سر دیگه این نخ همسر کنین، یادتون نره نخ شدیده، و بعد ببافین. به این شکل اولین خونمون تشکیل شد. بچه کاری که اینجا میخوایم انجام بدیم چیه واسه اینکه این 4 ضلعی تشکیل بشه؟ اول میخوایم یه مثلث تشکیل بدیم و بعد همون مثلث رو به اون 4 ضلعی تبدیل کنیم. الان واسه تشکیل خونه دوممون 3 تا دونه مهره بردارین و این 3 تا رو بندازین داخل این سر نختون که به سمت گوشه داخل رفته هست. سومی رو تو دستتون نگه دارین و با سر دیگه نخ همسر کنین و ببافین. به این شکل دومین خونمون که یه خونه 4 تایی هست تشکیل شد. برای بافت خونه بعد 3 تا دونه مهره بردارین و بندازین داخل این سر نختون که به سمت گوشه بیرون زده هست. به این شکل و با سر دیگه نخ ببافین. همسر کنین و بعد بکشین. برای بافت خونه بعد 3 تا دونه دوباره مهره بردارین و بندازین داخل این سر نختون که به سمت گوشه داخل رفتتون هست و با سر دیگه نخ ببافین. دیگه لازم نیست همسر کنین و بکشین. برای بافت خونه بعدی بچه‌ها باید نختون رو جابجا کنین. الان ما اینجاییم، باید نخمون رو بیاریم داخل این مهره، دو سر نخ رو. برای این کار باید هر دو سر نخ رو از مسیرهای مرواریدی رد کنیم که دیگه اینجا حرفه‌این. این نخ که به سمت گوشه بیرون زده هست رو از این مسیر، از این 3 تا دونه مهره، و این یکی سر نخ رو از این مسیر، از این 5 تا دونه مهره رد می‌کنیم.
خیلی خوب. اینجا این نختون که به سمت سر داخل رفته هست رو از این مهره کناریش رد میکنیم و الان میخوایم این خونه هم تکمیل کنیم. پس 2 تا دونه مهره برمیداریم و میندازیم داخل این سر نختون که به سمت بیرون بافت هست. و با سر دیگه نخ میبافیم. حالا اینجا ببینین این سر نختون که به سمت بافت هست رو از مهره کناریش و از این مهره رد میکنین. در مجموع از 2 تا مهره. و حالا بین 2 سر نختون 3 تا دونه مهره هست. پس با یه دونه مهره بافت این خونه 4 تایی رو هم تکمیل میکنیم و محکم میکشیم. بچه میبینین یه حالت مثلث تشکیل شد. بچه بذار بهتون بگم داره چه اتفاقی میفته. از این ور نشونتون بدم فکر میکنم بهتر باشه. ببینید این 2 تا خونه رو میبینین، این 2 تا خونه و بعد اینجا این 4 تا خونه. میخوایم اینجا مثلث تشکیل بدیم. خب اینجوری اینوری نشونتون دادم که واسهتون درکش بهتر باشه، چون خودم هم راحت‌تر متوجه میشم. فکرم که شاید شما هم اینجوری بهتر متوجه شین. این اولین ردیفمونه که حاوی 2 تا دونه مهره هست. این ردیف بعدیمونه که حاوی 4 تا دونه مهره هست. حالا میخوایم ردیف سوم رو شروع کنیم. برای این کار 3 تا دونه مهره برداریم و بندازیم داخل این سر نختون که به سمت بافت هست و با سر دیگه نخ ببافیم. به این شکل. الان خونه بعد میشه روتینی که همیشه میریم. اینجا این نخمون، نخ سمت پایینمون که به سمت بافت هست رو از این مهره کناریش رد میکنیم و داخل نخ بالا 2 تا دونه مهره میندازیم و میبافیم. به این شکل این 2 تا خونه بعدی رو هم ببافیم. بچه‌ها این ردیف سوم الان 4 تا دونه خونه بافتیم. اینجا رسیدیم به آخر ردیف قبلی، ولی اینجا ما نمیخوایم این ردیف رو تموم کنیم. اینجا میخوایم یه دونه دیگه خونه هم ببافیم. برای این کار 3 تا دونه مهره برداریم و بندازیم داخل این نخ پایینتون که به سمت بافته و با سر دیگه نخ ببافیم. برای شروع ردیف جدیدمون از این قسمت، از قسمت خارج بافت، خب اینجا واسه شروع ردیف جدید باید 3 تا دونه مهره برداریم و بندازیم داخل این سر نختون که به سمت بافت هست. این شکل و با سر دیگه نخ ببافیم. به این شکل الان سر نخمون اومده به این سمت و ما میخوایم یه خونه دیگه به این ردیف 4م از این سمت اضافه کنیم. برای این کار 3 تا دونه مهره بردارین و بندازین داخل یکی از سرای نختون، فرقی نداره کدوم، و با سر دیگه نخ ببافیم، محکم بکشیم. بچه اینجا ردیف 4ممون رو میخوایم دیگه بقیهش رو از این بر ادامه بدیم به سمت بافتمون. برای این کار باید این 2 تا سر نخمون رو برسونیم به این مهره. این شکل الان این نخ بالامونه که به سمت بیرون بافته و این نخ پایینمونه که به سمت بافته و الان همون روتین همیشگیمون رو میریم که نخ پایین از مهره کناریش رد میشه و داخل نخ بالا 2 تا دونه مهره انداخته میشه و بافته میشه. به این شکل همین روتین رو انجام بدین تا این خونه آخر از ردیف سوم. خب بچه اینجا رسیدیم به آخرین خونه از ردیف قبلیمون. اینجا میخوایم خونه بعد رو تشکیل بدیم. برای این کار بچه ها 3 تا دونه مهره بردارین، یکیشو بندازین داخل این سر نختون، یکیشو بندازین داخل این سر نختون. به این صورت سومی رو بندازین داخل یکی از سرای نختون، فرقی نداره کدوم، و با سر دیگه نخ ببافین به این شکل.
الان کاری که باید بکنین اینه که این سر نختون که به سمت بافت هست رو از این مهره کناریش و از این مهره رد کنین. و الان داخل دو سر نختون 3 تا دونه مهره هست، پس با یه دونه مهره بافت این ردیف رو به اتمام میرسونیم. این ردیف 4ممون الان تشکیل شد، کاملا تشکیل شد. الان دو سر نخ من کوتاه شده، من میرم دو سر نخم رو بین کار رد میکنم و بعد میام که با هم دیگه ادامه کار رو بریم. ما اینجا بودیم که بافت این قسمتمون رو رها کردیم. حالا دوباره باید از همونجا شروع کنیم. کجا بودیم؟ اینجا. خب نخمون رو میخوایم اضافه کنیم دقیقاً جایی که قبل از اینکه نخ رو رد کنیم بودیم که اینجا بود. حالا باید چیکار کنیم؟ حالا میخوایم ردیف بعدی، ردیف 5 رو شروع کنیم. برای این کار 3 تا دونه مهره بندازین داخل این سرنختون که به سمت بافت هست. خیلی خوب، اینجا داریم ردیف جدید رو از سمت بافت شروع میکنیم. خب اونور بیرون بافته، اینجا وقتی داریم ردیف جدید رو شروع میکنیم با اینور فرق داره. اینجا به چه صورته؟ همین 3 تا دونه مهره میندازین و سومی تو دستتون نگه میدارین، همسر کنین و بکشین نخ جدیده به این شکل. اولین خونه از ردیف 5 تشکیل شد از این سمت بافت. حالا نخ پایین رو از مهره کناریش رد کنین، داخل نخ بالا 2 تا دونه مهره بندازین و ببافین. همون روتین همیشگیمون. همین روتین رو ادامه بدین تا این خونه آخر از ردیف قبلی. الان اینجاییم، من ادامه دادم و الان نمیخوایم بافت خونه 5 رو به اتمام برسونیم، میخوایم یه خونه دیگه هم ببافیم که برای این کار 3 تا دونه مهره بردارین و بندازین داخل این سر نختون که به سمت پایین هست، به سمت بافت، و با سر دیگه نخ ببافین به این شکل. بچه‌ها اینجا شاید از خودتون بپرسین که ما اینو باید تا کی ادامه بدیم، تا کی بعد این مثلثمون هی بلند و بلندتر بشه. برای جواب به این سوال ببینید دوباره بزنین بیایم اینجا، من دوباره این علامت بزنم اینجا رو. ببینید بچه‌ها این اون خونه 4 تاییه که ما علامت گذاری کردیم. این مهرش اینجا، اینو در نظر نگیرین و بیاین از این مهره بعدی بشماریم بیاین بالا. نگاه کنین 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. اینجا 10 تا دونه مهره هست. حالا دوباره همین مهره رو در نظر نگیرین، بیاین این مهره از مثلثتون و بشماریم به سمت بالا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. ببینید این تعداد با این تعداد مهره باید برابر باشه. اینجا الان واسه من همونجور که دیدین برابر شده، پس من اینجا کارم توی بافت این نصف از مثلث تکمیل شده، پس دیگه نباید بیایم بالاتر. خب یعنی ما اگه حالت قبل بود باید چیکار میکردیم واسه شروع ردیف جدید؟ از این سمت بیرون بافت 3 تا دونه مهره مینداختیم داخل این سر نخمون و یه خونه تشکیل میشد و دوباره یه خونه از این ور به این ردیفمون اضافه میکردیم، بعد میومدیم اینجا دوباره ادامه میدادیم. ولی اگه این کارو کنیم یه 2 تا دونه مهره دیگه به این قسمت اضافه میشه، پس ما کارمون اینجا تموم شده. این نصفه مثلث ما اینجا به اتمام رسیده. شما حالا بشمارین ببینین مال شما چه اندازه است، تا همون اندازه باید همین روند رو این شکلی ادامه بدین. یعنی ردیف جدیدتون رو که دارین تشکیل میدین با همون روتینی که علامتون گفتم باید انجام بدیم. ولی من دیگه اینجا قرار نیست خونه جدیدی ببافم، واسه همین الان باید چیکار کنم؟ کاری که باید بکنین بچه ببینین ما الان به سمت این گوشه هستیم از این 4 ضلعیمون که داخل رفته است. با توجه به این باید اینجا رو هم بیرون رفته درست کنیم. اینجا هم که بهتون گفتم در انتها قراره یه 4 ضلعی باشه. خب ببینین دقیقاً مثل این سمت که من بافتم، اونجایی که گوشه داخل رفته داریم هم باید اینجا گوشه داخل رفته ببافیم. برای این کار خاصی قرار نیست انجام بدیم. همین ردیف رو عادی شروع کنین به بافت کردن که باید چیکار کنین؟ خونه اول از هر ردیف 3 تا دونه مهره میخواد که میندازین داخل سر نختون که به سمت خارج بافت هست و میبافین.
به این شکل. میبینین؟ متوجه شدین؟ الان اون گوشه داخل رفتمون تشکیل شد. الان باید چیکار کنیم؟ هیچ کار خاصی نمیخواد بکنین. از همون روتین همیشگیمون که نخ پایین رو از مهره کناریش رد میکنیم و داخل نخ بالا 2 تا دونه مهره میندازیم و میبافیم. ادامه بدین، همین بافت رو ادامه بدین تا این خونه آخر از ردیف قبلی. من اینجام الان بافتم و الان اینجام. بچه فهمیدین؟ اگه شما ابعاد کیفتون متفاوته، هر وقت این تعداد مهرتون اینجا با این تعداد مهرتون اینجا برابر شد، ردیف بعدش رو باید به این شکل ببافین که بعد این گوشتون، این گوشه این 4 ضلعیتون مثل این گوشه از 4 ضلعی داخل رفته باشه. دیگه با توجه به اینکه ابعادتون چقدر داره اون روند قبلی رو ادامه بدین و هر وقت این دوتا اندازه این تعداد 2 تا مهره برابر شدن این کار رو انجام بدین. اینجا ما میخوایم این ردیف رو تکمیل کنیم. رسیدیم به قسمت سمت بافتمون. اینجا 3 تا دونه مهره برمی‌دارین. یکیشو میندازین داخل یه سر نختون، یکیشو داخل اون سر نختون به این شکل و مهره سوم رو میندازین داخل یه سر نخ، فرقی نداره کدوم، و با سر دیگه نخ میبافین. به این شکل این خونه هم تشکیل شد. الان میخوایم این ردیف رو متصل کنیم به بافت. برای این کار این سر نختون که به سمت بافت هست رو از این مهره کناریش و مهره کناری ترش رد میکنین در مجموع از 3 مهره و اینجا بین 2 سر نختون 3 تا دونه مهره هست. با یه دونه مهره بافت این ردیف رو به اتمام میرسونیم به این شکل. دیدین؟ این ردیف هم تکمیل شد. حالا این رو که فهمیدیم تا کجا باید ادامه بدیم با توجه به این قسمت. حالا اینجا رو باید، این ضلع رو باید چقدر ادامه بدین تا وقتی که مماس بشیم با این خونه 4 تایی که اینور مشخص کردیم. الان همینجور که میبینیم من این خونه 4 تاییم اینجاست و الان مماس شدیم بهش. یعنی این ضلعم الان کارمون تموم شد، اون ضلع تموم شد، این ضلعم تموم شد. تو این مرحله وقت اینه که برین این قسمت از مثلث رو تموم کردین دیگه، اینجا تموم شده و حالا باید برین اون نصفه از مثلث رو ببافین. حالا من نخم کوتاه شده، برید من میرم نخم رو رد کنم، شما مگه کوتاه شده برین رد کنین تا بعد بهتون بگم که اون نصفه مثلث رو چجوری ببافین. خیلی خب بچه‌ها، از این مرحله بافت به بعد رو بعد وقتی ببینین که این مثلثتون دیگه تکمیل شده با توجه به توضیحاتی که دادم بهتون، هر دو ضلع تکمیل شده باشه و الان باید ادامه بدین. اگه تکمیل نشده بود و الان اینجایین، خب مثل من اینجایین، اگه هنوز این خونه 4 تایی مماس بر اون خونه 4 تاییتون که مشخص کردین نشده، اینجا باید نختون رو بندازین داخل این مهره و 3 تا دونه مهره بندازین داخل نخ سمت بافتتون و بافت رو ادامه بدین و مثل قبل ببافین. ولی اگه مثل من هر دو تا ضلع اینجا تکمیل شده، باید بیاین این کار رو کنین. الان جایی که از این به بعد کار میخوایم چیکار کنیم؟ اون نصف مثلث رو تشکیل بدیم. یعنی از اینجا میخوام یه مثلث به این شکل تشکیل بدیم. برای این کار الان این ردیف آخر رو ببینیم. واسه من چند تا خونه است؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 تا خونه است. خب ما باید شروع کنیم به بافت ردیف جدید و هر ردیف 2 تا خونه کمتر میشه. یعنی الان 11 تاست، ردیف بعد 9 تاست، ردیف بعد 7 تاست، ردیف بعد 5 تا، 3 تا و در نهایت یه دونه است که بعد میشه مثل این گوشه از 4 ضلعیمون یه گوشه بیرون زده. عدد 1 میشه یه گوشه بیرون زده. خب پس برای این کار باید هر دفعه هر ردیفمون 2 تا خونهش کم بشه. پس ما نباید از این اولین خونه شروع کنیم و بیایم از خونه دوم شروع کنیم. نختون رو بندازین داخل این خونه دوم، یا اگه نختون هنوز بلنده بیارینش این مهره دوم و حالا شروع کنین ردیف جدید رو. 3 تا دونه مهره بندازین داخل این نختون که به سمت بافت هست شکل و با سر دیگه این نخ همسر کنین، نخ جدید تا 3 تا خونه اول همسر کنین و بعد بکشین و ببافین به این شکل. بچه‌ها با توجه به توضیحاتم احتمالاً تا الان متوجه شدین که اینجا قراره یه بافت مثلثی انجام بدیم. شروع کنین همین روند رو ادامه بدین و طی کنین تا وقتی که ردیف آخرتون به یک خونه برسه. همین روند رو ادامه بدین. بافت مثلثی دیگه مطمئنم که میتونین انجام بدین. برید ببافین، منم میبافم و
وقتی ردیف آخرم رو بافتم که یک خونه بود میام پیشتون تا با هم دیگه کار رو به اتمام برسونیم. اینجا تموم شد. این 4 ضلعیمون تشکیل شد و ببینین این بالا 2 تا گوشه داره که یک گوشش داخل رفته است که دقیقا مشابه این گوشه است، این گوشه کناریش، و این گوشش هم بیرون زده است که مشابه این گوشش هست که این گوشه کناریش هست. به این شکل شما الان همین کار رو باید برین اون سمت هم انجام بدین و این شکل رو ضرب در به علاوه هست رو تشکیل بدین و بعد بیاین که با هم دیگه ادامه کار رو بریم. بچه‌ها ادامه کار توی پارت دوم هست. امیدوارم از این ویدیو، از این آموزش، از این پارت لذت برده باشین. اگه واسهتون مفید بود حتما ویدیو رو لایک کنین، کانال رو سابسکرایب کنین و منتظر پارت بعدی باشین. توی پارت بعدی میبینمتون. تا پارت بعدی، خداحافظ.